میگن که منظورتون چیه، بعد میگیم بر میکنیم، بعد بازم میگن منظورتون چیه، بعد کامل توضیح بدیم که منظورمون چیه، بعد بازم متوجه نمیشن یه سری وقتا. کی متوجه نمیشه؟ خیلیا، یعنی مثلا به خصوص اعضای خانواده مثلا باشون حرف میزنی اینجوری حرف بزنی، حالا مادر پدر متوجه میشن دیگه اینقدر باشون حرف زدی متوجه شدن یعنی دیگه. آره خرس میکنین؟ من نشیده بودم تا حالا. مثلا تو انگلیسی میگیم we bear with something، ما با یه چیزی خرس میکنیم، تحمل، یعنی باش کنار میایم، راه میایم باهاش، همچین معنی میده. تحمل میکنیم، خرس میکنیم. جالب بود. الان اوکی آقا رکوردی؟ ناصر مقدمجو. بله سلام به همه عزیزان، خانواده لذت خیاطی خیلی خوش اومدین. یه چیزی بگم، یه گفتمان داریم در واقع. نمیشه گفت مشاوره، نمیشه گفت تراپی، نمیشه گفت منتوری، کوچینگ، هیچی، اصلا تو هیچ کدوم از این قالبا نیست و فقط یک صحبت خودمونیه. و معرفی کن خودتو. این دوربین هست، این دوربین هست، اون دوربین مختص به شماست. آره خودتو معرفی کن. مانیا هستم، 18 سالمه و ساکن تهران. ساکن تهران. بعد درس میخونی؟ من دبیرستانم چند ماه پیش تموم شد، هنوز دانشگاهی نرفتم، کارم نمیکنم. کارم نمیکنم. بعد دانشگاه میخوای بری؟ احتمالاً بله، یه پلنایی دارم براش دیگه. احتمالاً. خب ما بگردیم دنبال کلماتت. بعد فقط یه موضوعی، ببین من نه خرس میکنیم و بنویسم. بنویسم یادم نره، اینا رو خوبه من یاد بگیرم. خب بعد منتها موضوع بحثمون من نمیدونم چیه. خب مثلا با پارمیده جان که اومد اینجا، ما قبلش یه 4-5 دقیقه در مورد موضوعی که قرار بود صحبت بکنیم من فهمیدم قراره مثلا چی بگم بهش، یه پنل چینم و اینا، ولی مورد شما رو نه دیده بودمت، نه شما من دیده بودی، نه میدونستم مثلا دغدغه‌هات چیان، مثلا سوالی داری نداری، و بخاطر همین خود باید کنکاش بکنیم دیگه، ببینیم مثلا چه خبره. شما هم که دهه 80 و فکر میکنیم من دهه 60 میتونم درکت کنم؟ یه سری وقت آره، چون که خب یه سری تجربه ها شما هم داشتیم، ولی یه سریشون رو نه واقعا. یعنی نه که دهه 60 باشیم، مثلا شاید یه خورده منطقی تر فکر کنیم یا یه خورده از دور موضوع نگاه کنیم و بگیم انقدر چیز مهمی نیستش، ولی مثلا کسی که درگیرشه مثلا بگه که نه خیلی مهمه. مثلا دوستی ها، مثلا بگین که قطع رابطه با این فلان دوستت انقدر سخت نیستش، ولی خب نه مثلا سخته برای من. به قدرت کلمات چقدر اعتقاد داری؟ برای یه مدت کوتاهی، حالا شاید قوی باشه. نه قدرت کلمات، من به قدرت معنای کلمات بیشتر اعتقاد دارم، چون که کلمات یعنی خودشون یه بار سبکی دارن، ولی اگه با یه معنای خاصی پشتشون باشه، میدونین اینجوری باز به نظر من میشه به قدرتشون باور داشت. اینجوری یعنی در واقع داری میگی که اگر ما کلمات رو میگن چه نمیگن طرف ارون معده حرف میزنه؟ آره. یعنی بی فکر. بله. یه چیزی میگه میره. خب یا میگن از سر زبون حرف نزن. بله. خب این باز هم یه تعبیر عمیقی داره. درست. میشه چند جور این رو توضیحش داد. مثلا قدیما میگفتن مرد حرفش حرفه. بله. چرا این حرفه؟ چرا نمیگفتن زن حرفش حرفه؟ نمیدونم دقیقاً، اینم یه چون میگفتن مرد حرفو قرقره، قدیما واسه میگفتن حرفو قرقره کن بعد بگو، یعنی چند بار تو خودت تکرارش کن. خب بعد قشنگ بررسیش کن بعد بگو. خب مخصوصا به مردها این حرفا میزدن. بله. باز اصطلاحا قدیمی‌ها میگفتن مردا یه چیزی اینجا دارن که زنا ندارن. درست. این حرف رو نگه میداره. سیب گلو. خب میگفتن این حرف رو نگه میداره. علمی نمیگفتن و تجربی عامیانه کوچه بازاری صحبت میکردن. خب آره. بعد میگفتن که ببین اگه حرف از سر زبون بیاد بیرون مشکل نداره.
به خاطر همین ببین این حرفایی که میزنم اینا حرفای قدیمیاسا. ببین اینا خب. اصول نیستا، اینا باوره. چون جامعه مردسالاری اصول ثابته و دلیل علمی پشتشه و کاملا جای بحث و گفتمان تخصصی داره. اما باورها هیچ جای بحثی نداره. اصلا لازم نیست منطقی باشن. چون باورها همه شخصی هن. بله. و باورها تجربه ثابت کرده اکثریتشون اشتباهن یا به مرور زمان تبدیل به اشتباه میشن. بله. یعنی من الان یه چیزی رو باور دارم، 5 سال دیگه باورش ندارم. درست. ولی اصول اینجوری نیست که. اصول ثابت. باید منطقی باشه. چون منطق پشتش سن و سال نمیشناسه. خب اولا بتونیم اینا رو از هم دیگه تفکیک. حالا وقتی شما یک حرفی رو قرقره میکنی یا تأمل میکنی روش یا این دیگه زن و مرد نداره. بله. خیلی وقتا آقایون هستن همینجوری حرفی رو میندازن. باز هم میگن آقایون شایعه رو درست میکنن، خانوما دست به دست میچرخونن. این چیزا هم هسته. خب بعد اینا هر کدوم یه عالمه حرف داره پشتش، بعد مراقبشون بشی. دقیقاً چی رو میخوای بگی؟ من یه جمله گفتی، ببخشید من یه 30 تا جمله گفتم، این خود بالا منبریه. دارم یه جمله شما رو دارم تعبیر میکنم. اگه سرزبونی باشه تاثیرش خیلی کم. اما اگه عمیق باشه یعنی معنا پشتشه. درست. وقتی معنا پشتش میاد یعنی من باورش کردم. اینجا باور است که قدرت کلمه رو زیاد میکنه. درسته؟ ترجیح میدم یه سوال بپرسی یا من سوال بپرسم. بگم آقا چالشت چیه؟ الان چیزی که تو این سن 18 سال فکر میکنی از دید خودت هم صحبت نکنه. یعنی همسن و سالای خودت رو هم در نظر داشته باش. البته قطعا هر چی بگی شامل حال خیلی هم میشه. خب من حالا همسن سالام هم بچه که نوجوانای 14-15 ساله رو دیدم این مشکل رو داشتن. هم مثلا کسی بودن 21-22 سالش بوده، حالا بگیم جوون، بگیم نوجوان حساب نمیشه، اون هم این مشکل رو داشته که یکی از دوستای من دانشگاه رفتش، یکی از این رشته شیمی فکر میکنم داره میخونه الان، دانشگاه سراسری، و امسال میخواد بره کنکور هنر بده. 3 ساله که داره میخونه، یعنی 1 سال دیگه بخونه دیگه بعد بره لیسانسش، فوق لیسانس، نه لیسانسش دیگه میگیره. این نشون میده که اون نتونسته چیزی که علاقش بوده رو انتخاب کنه و نشون میده که خیلیا که علاقهشون هنره اصلا حتی نمیرن دنبالش که بخوان ببینن که علاقه دارن بهش یا نه. این به خاطر شرایط خانواده است، چون که خانواده هنوز که هنوزه با اینکه انقدر صحبت شده، انقدر راجبش فکر شده، بازم باور دارن که رشته مهندسی پزشکی بهترن. هر کی هنر میخونه موفق نمیشه دیگه، همه میدونن، همچین تفکری دارن. حتی باعث شدن که ته فکر ما نوجوانا هم همین باشه خیلی وقتا. و بچه 14-15 سال هم همینو میبینن، تو انتخاب رشته دبیرستان میگن خب پس میریم ریاضی، میریم تجربی، میریم انسانی. من چیکار کنم با شما ها؟ چرا؟ تو همین چند تا جمله‌ای که گفتی بله. من چیزی حدود 4-5 ساعت مطلب در میاد. نمیرسم بنویسم. خیلی مشکل بزرگه، هیچ کی نیستش که راهنمایی کنه. هیچ کی واقعا. یعنی مشاور مدرسه ما یکی از بهترین مشاورا بودش و ایشون حالا نمیدونم شاید میخواست کمک کنه، شاید نمیخواست کمک کنه. شاید علمش نداشته، شاید حوصله‌اش نداشته. شاید آره، یعنی شاید شرایط این اجازه رو بهش نمیده. یعنی چون بعضی موقعا بهشون میگن، چون من بودم تو این شرایط. میگن که آره بهم گفتن که ادامه نده. بله. تو همین لول نگهش دار. که خیلی عمیق پیش. آره نرو جلو. دیگه آگاهی بیش از حد هم خوب نیست. بله. خیلی آزاردهنده است. همین باعث شد که من سال آخر به عنوان دانش آموز رشته تجربی من انتخاب رشته نکنم. یعنی من به عنوان کسی که حالا درسم خوب بودش و توی مدرسه خوبی درس میخوندم، من نتونستم هدفمو پیدا کنم. سال آخر من به مشکل خوردم. یعنی تا قبل اونم کار خاصی نمی‌کردم، ولی حالا سال آخرم مدرسه‌ام عوض شد، محیط عوض شد، من تازه به این پی بردم که وای چجوریه.
یعنی کسایی که درس میخوندن هم تو مدرسه ما خود مشاور میگفت اینا نمیدونن چه رشته‌ای میخوان برن، هر چی قبولشن میرن. یعنی رسما هیچ علاقه خاصی انگار ندارن. به نظرت که مشاور اگه بخواد مشاوره خوبی بده جهت نگاهش باید چه شکلی باشه؟ یعنی با چی باید فکر کنه؟ به نظرم مهمترین چیز اینه که اون دانش آموز علاقه‌شو پیدا کنه. یعنی وقتی یکی تمام تلاششو میکنه مثلا برای نمیدونم رشته پزشکی یا پیراپزشکی، یعنی اینکه علاقه خاصی به هیچ کدوم نداره، صرفا احتمالاً دنبال اسمشه. یعنی مثلا یکی که میگه نه من پزشکی میخوام، پزشکی فلان چیز، آره اون علاقه‌شه. علاقه رو چند درصد میبینی؟ تأثیرش رو موفقیت؟ آره مثلا 90% شما تاثیرگذار میبینی علاقه داشتن رو. معیارت برای سنجش موفقیت چیست؟ موفقیت اینه که طرف از کاری که میکنه راضی باشه. هر روز صبح که پا میشه میخواد بره سر کار نگه وای بگه آخ جون. درود بر شما. خب من وقتی پارمیده جان اومد اینجا اولش به سمت سوال شروع کردم که مثلا خانواده یا دوستان، فامیل نزدیک یا دوستان، فامیل دور یا دوستان. خب سوالات گزینه اینجوری گذاشتم، خیلی جالب بود. از توش یه ضد و نقیضایی در اومد. بله بعد همین بعضی از جواب‌ها حالا بچه‌ها میتونن برن نگاه کنن اون محتوا رو. بعضی از جواب‌های بعدی رو نقض می‌کرد. درست. خب و این چیز جالبی از توش در میومد. بله. آنتی ویروس به فلش کامپیوتر زدی دیگه؟ من خودم از اول دیدم. خب میگرده بین فولدرها اون ویروس‌ها رو پیدا میکنه، شناسایی میکنه، بعد میگه چیکارش کنم اینا رو. درست. خب حذفش کنم، محدود کنم، چیکار کنم. خب وقتی ما بیماری جسمی میخوریم میریم آزمایش میدیم. درست. تا اون اسکنه انجام بشه، ویروس‌ها بیاد بیرون، بفهمیم مشکلمون از کجا اومده. مغزم همین حالتو داره. ما هر چند وقت یک بار، ربطی هم به سن نداره، مغز ما شبیه یه رم گوشیه، شبیه فلشه. خب آره ویروس میگیره. ولی ما شاید بگم 1/1000% مردم یک جامعه، مخصوصا مثل ایران که جهان سومیه، به این بخش اهمیت میدن که آقا بریم مغزمون رو آنتی ویروس بزنیم، ویروساشو بکشیم، فایلاشو درست کنیم، بعد دوباره کامپیوتر یه چیزی داره، یه تنظیماتی داره، میگه آقا فضای داده های من به سیستم رو بیار، فضاهای خالیشو بگیر. درست. میاره اون خالی ها رو حذف میکنه، فایل ها رو میچسبونه به هم، فضای خالی رو باز میکنه. یعنی مثلا من 200 گیگ یا مثلا 200 مگابایت فضای خالی پراکنده داشتم، میاره فایل ها رو به هم میچسبونه، منظم میکنه، خودش سیستم این کار انجام میشه. بعد اون 200 مگا میاره یه جا جمعش میکنه، بعد ما میبینیم فضا باز شد، حالا میتونیم ازش استفاده بکنیم. درست. تا وقتی که اون لالوها بود نمیشد ازش استفاده کرد. دقیقاً دوباره این آنتی ویروسی که ما میزنیم بعد چیدمان کردن فایل های ذهنیمون باعث میشه که ما یه وقت سبک بشیم. بله. خب این نشخوار فکریه از بین بره. همون اوورثینک دیگه. تو می اوورثینک. ما میگیم نشخوار فکری. خب فکری رو هم میفرستیم پایین، هم میاریم بالا، دوباره روش کار میکنیم، دوباره میفرستیمش پایین. انقدر این کارو انجام میدیم بهش میگن آقا فکرتو نشخوار نکن. بله. که برای این دوباره یک سری قوانین وجود داره که شما اگه رعایت بکنی میتونی نشخوار فکری رو کامل از بین ببری. کامل؟ آخه به نظر من همه افراد اینو دارن، فقط یه سری انقدر زیاد مثلا پیش میاد که نمیتونه دیگه. خب حالا بریم سراغ، الان ما داریم یه ذره یه در حد بضاعتمون داریم یه آنتی ویروس میزنیم. معیار موفقیت برای شما راضی بودن بود. آره خب حالا راضی بودن هم دیگه چیزای مختلفه. یعنی میگه آقا کسی که موفقه در واقع کسی که راضیه. بله. خب معیار رضایت چیه؟ رضایت مالی که قطعا هست. درود بر شما. بله. خیلی به خصوص توی ایران، واقعا توی ایران خیلی مهمه اگه بخوان توی ایران باشن. حالا خارج از ایران دیگه لازم نیست، بستگی بازم به کشور. یه صبر کن، نرو اصلا پاتو فرامرزی فکر نکنیم.
همون داخل چون کشور. یک سری چیزها رو ما اصلا اشتباه برداشت کردیم. با پامیلا جان صحبت میکردم یا با نفر دوستان قبل از اون، همه رویای رفتن دارن به هوایی که اونجا یه خبرایی هست. خب ولی اونجا خیلی خبرها هست، همش هم خوب نیست. بله قطعا که هست. یه سری قوانین دارن که محال من خودم بتونم باشون زندگی بکنم. یعنی اگه پشت بان خونت یه دفعه شما جوج بار بزنی، بله. پلیس میاد بالا سرت. بله صدای بلند هر چیز بله باشه. میاد بالا. و مثلا مهمونی بگیری بعد قبلش خبر داده باشی. بله. مصرف مواد غذاییت بالا بره، میان بالا سرت میگن شما داری کار بیزینس کسب و کاری میکنی، اقتصادی میکنی یا مصرف خوراک خودته. مگه میشه یه نفر اینقدر مصرف داشته باشه؟ بعد حالا باید ثابت کنی بابا من 5 روزه 5 تا مهمون تو خونه منن. اینا دهن دارن غذا میخورن، من چیکارشون کنم؟ میگه خب چرا اطلاع ندادی؟ یعنی در این حد شما باید قانونمند باشی تا زیر ذره بینی. خب به نظر من اینا اوکی هست. میگم حالا بستگی به آدمش داره دیگه. چون که بازی مثلا من یه پسردایی دارم اصلا اوکی نیست با این ماجرا. خب ایشون میتونه خارج از ایران زندگی میکنن؟ نه ایرانه. خب دیگه ولی ایران بمونه. آره میگم من برم اونجا با این داستان هر روز با پلیس مشکل میخورم. هر روز باید یه سیخ جوجه بدم به پلیس بره. خب اگه انقدر جوجه مشکل داره یعنی نه بحث ما عمیق‌تر از ایناست. آره خیلی محدودیت‌های دیگه در کنارش هست. محدودیت هست ولی مزیت هم هست. خب پس ما میایم مرزی فکر نمی‌کنیم. بله ما فقط ایران. ما الان تو ایرانیم، قراره تو ایران زندگی بکنیم و قصد فرار کردن هم نداریم. بله. قصد مهاجرت کردن داریم ولی قصد فرار کردن نداریم. مهاجرت به شرط اینکه بریم اونجا توی جایگاه بهتر ظاهر بشیم. فرار کردن نداریم؟ نه آره دیگه. فرار کردن ذاتش قشنگه؟ ذاتش بعض موقع لازمه. ولی تحمل کردن ذاتش زشت داره. خیلی ترسناک داره. به خصوص روی یه سری حالا مسائل چیزای خیلی یعنی چیز خاصی نیستش. همین که تو مدرسه تبعیض قائل میشن حالا به خاطر یه سری چیز. مثلا پارمیدم میگم من بابت این موضوع دارم رنج میبرم. واقعا آدم بلا رنج میبره. با لباس زندانیار با میفرستن مدرسه. نه اصلا لباسش هر چی اصلا با لباس زندانیار میفرستن ولی رفتارشون درست باشه. یعنی یکی رو نیارن که نه هیچ علمی داره نه هیچی تازه بخواد به ما هم درس بده. درست. خب معیار رضایتت مالی بود دیگه؟ این که طرف لذت ببره از کاری که میکنه. لذت بردن. خب دیگه؟ همین دوتا همه چی اوکی میکنه. یعنی به نظرش تو و همسن سالات یا خیلی از ردای سنی معیار سنجش رضایت اینه که پول خوبی در بیاد و لذت هم ببریم. اگه کلی بخوایم در نظر بگیریم پولش رو به نظر من بیشتر. پولش بیشتره؟ می‌خواستم همونو بپرسم الان. چند درصد مالی، چند درصد لذت بردن؟ بخوام رو راست باشم 80% مالی. 80% مالی، 20% لذت بردن. آره چون که اگه مالی اوکی باشه دیگه لذت هم اوکی میشه دیگه. یعنی کاری که داری می‌کنی کاری که داری می‌کنی ارزش جواب میدی. من همین می‌خواستم بپرسم کاری که ازش لذت نمیبری و به اجبار داری انجامش میدی اگه پول خیلی خوبی بهت بده نسبت بهش چه حسی پیدا می‌کنی؟ با افسوس کار انجام میدم تا آخر عمرم. ولی دیگه نه یه لحظه قشنگ هوش مالی تو به کار بنداز. ببین یه شغلی داری بله. پول خوبی داره بهت میده بله. لذت هم نداره برات خب ولی پولش پول خوبیه هیچ علاقه به اون کار ندارم. آره. پولش خوبه رنج نمیبری یا ولی علاقت چیزی دیگری بوده. حتی اگه رنج ببرم چون ما شغل بد نداریم که از جهت مثبت به قضیه نگاه کنیم. نه مثلا شغل بد حتی مثلا معلمی ممکنه برای اینکه کابوس بشه برای خودم به شخص کابوس. آره ممکنه این نفر بگه آقا من ضایعاتی برای من شغل عذاب آوریه اصلا تو مخیلم هم نمی گنجه برم ضایعاتی بشم داد بزنم تو خیابون
آهن‌پاره خریداریم خب، فلان. اونش خوب خب باشه. ولی اگه شما 5 سال دیگه یه CLS بیاد زیر پات چیکار میکنی؟ اوکی. 5 سال دیگه. به جون خودم میری کلاس آوازم شرکت میکنی اونجا پشت بلنگو آواز بخونی آره، میگی بخون. آهن‌پاره خریدارم. یعنی اینقدر با داد عشق میری می‌زنم از سراغش. ته دل. تازه دوستام هم میاد اونها داد. آره حالا پول خوب در بیاد تا آخر عمر چرا؟ پول خوب در اومده. نه تا آخر همینجور پسنداز میکنم که نسل بعدی من بگم. آها تو به فکر نسل بعدت هم هستی؟ آره دیگه اگه باشه. جدا؟ باور کنم؟ واقعا. یعنی دهه 80 به فکر دهه بعضی وقتا بهش فکر می‌کنم. 1400 هم هستن؟ 1400 نه بعدش. من از 1400 خوشم نمیاد خیلی. 1400 که بچه نونن چیزن آره دیگه، نونن آره، چیزن دقیقاً. بنداقی هن چی میگن 2-3 سالن دیگه آره. میتونم ولی حرف بزن خیلی ترسناکه. ترسناکه؟ چه جالب. من واقعا ما به نگران دهه 70 ها میگیم ترسناک 70 ها به 80 ها میگن ترس 80 به 90 ها میگن ترسناک. من نگران کسایی هم که بچه‌شون مثلا دهه 1400 آقا به دهه 90 ها میگن گودزیلا. دهه 90 باز چیزن اونایی که از 1400 به بعد 1400 ها چی میشن؟ خیلی ترسناکه. من واقعا نمیدونم قبل از گودزیلا چی بودن؟ نمیدونم واقعا نگرانشونم. حتی شوخی هم نمی‌کنم. نه من یه مقدار شوخی میکنم. نه اون یه مقدار به شوخی دارم میگم. خب که هستن سالم باشه. بریم سراغ مورد شما که میگی که یک مشاوری نیست که منو راهنمایی بکنه. ببین یه طرف پیش قاضی رفتن که جالب در نمیاد. خب همه یه سکه دو رو داره دیگه. همیشه منی که میرم توی دادگاه شاکیم، از اون ور اونی که ازش شکایت کردم هم من شاکیه. درسته؟ یه طرفه نمیشه که. شما میگی مشاور خوب پیدا نمیشه، اون ور مشاورم میگه چیزی که من میگم دانش آموز گوش نمیده. بله. من حرفمو میزنم اون کار خودشو میکنه. بله. حالا این نه فقط تو سن تو، اصلا ربطی به سن نداره. چون من مشاور کسب و کارم، بیزینس کوچم و حتی برندها با من تماس میگیرن. برند که دارم میگم یعنی فارغ از سن 40-45 سال به بالا بودنشون ذینفع مالی خیلی زیادی هن. یعنی ببینی 6 تا شعبه داره، حدود 120 تا پرسنل داره، با مالیات و دارایی و اماکن و خیلی از ارگان‌های دیگه درگیری مالی داره. خب یعنی اصلا تو حوزه تو پوزیشنی نیست که بگی نه بخواد لجبازی بکنه، نه میگه آقا فقط بگو من چیکار کنم من همون انجام میدم. باز ما حرف میزنیم کار خودشو میکنه. اون ذهن چموشه که انسان در اختیار خودش گرفته است، کنترل کردنش کار راحتی نیست. حالا تو سن پایین چون اون ذینفع بودن رو نداره، اون اجبار نیست، گیوتین زیر گردن نیست، راحت و فشار زمانم که هنوز احساس نشده. چرا شده؟ واقعیتش شده. یعنی همه فکر میکنن که مثلا چون تو 18 سالته 19 سالته به این فکر نمی‌کنی، در صورتی که این خیلی برام جالبه. میخوام ببینم چجوری میتونی بهم ثابت کنی که این احساس شده. خب واقعیتت میتونم به جرئت بگم کسایی که دبیرستان رو تموم کردن، مثلا همون سن سالای من که تازه تموم کردن، از هر کدوم بپرسی میگن که خیلی سریع گذشت، اصلا انگار خواب بودیم. به خصوص اونایی که دوره کرونا بود. کرونا نمیدونم چند سال بود. من اصلا آمارش از دستم در رفته، ولی اون سالا یعنی من سال 11 مدرسه‌مون دوباره حضوری شد و از سال 8 از وسطش غیر حضوری بود و من میتونم بگم که من تو پارسال هنوز فکرم 8 بود. احساس کردم که من کلاس 8 باید باشم، من کلاس 11 12 چیکار می‌کنم. یعنی تغییر رو یهو احساس کردی دیدی؟ بله. و بعدش بعدم فشار میاد، یعنی میگه که این همه سال گذشته و اگه کسی پیشرفت خیلی زیادی نداره، حتی اگه پیشرفت خیلی زیادی داشته باشه، هم آدم میگه که نکنم من هیچ کاری نکردم. من هنوز قانع نشدم که این فشار احساس کردی. فشار زمان رو. خب نه توی این مدت کم من هی دارم به این فکر می‌کنم که من یکم دیگه 19 سالم من قانعت کنم. بفرمایید. من تو رو قانع کنم، شاید من بتونی منو قانع کنی. اوکی.
من وقتی 40 سالم شد بله. متوجه شدم یک سری از هورمون‌های بدنم دیگه کار نمی‌کنن به واسطه سنم. از 40 سال به بعد مثلا ریه دیگه یه جور دیگه ای بازسازی میشه. به خاطر اینه که آدم‌هایی که مصرف نیکوتین دارن تا قبل از 37 سال متوجه آنچنانی نمیشن بابت تخریب‌ها. 40 که رد میکنن تخریب رو میفهمن، میگن چرا یهو اینجوری شدم من. ببین جسم این دیگه، این ذهن نیست. شما جسم و دندون درد رو نمیتونی بگی ندارم، دل درد رو نمیتونی نادیده بگیری. بله. خب یه سری مشکلات ذهنی رو میتونی سر خودتو گرم کنی فراموش بشه، ولی جسم رو نمیتونی این کارو باش بکنی. جسم درده، یعنی قشنگ داری این سوزش رو احساس میکنی. شوخی نداره. آره رفتم در موردش دکتر رو تحقیق و فلان اینا گفتن که ببین یه سری هورمون ها دیگه تنبل میشن و هرچی میری بالاتر بدتر هم میشه. به خاطر همین باید دارو استفاده بشه، یه سری مراعات بشه، غذات باید تغییر بکنه، ورزشت باید تغییر بکنه که این اتفاقات بد برات نیفته. گفتم اوکی. بعد رعایت کردم، دیدم نه، تیروئید داره میاد سراغم، چربی داره میاد سراغم. منی که یه اون ورزش کردم، منی که نمیدونم رعایت کردم، دیدم نه، یه سری چیزا اجتناب ناپذیره. وقتی سنت میره بالا میگیری، دست تو نیست. بله. مشکلات مفصلی رو میگیری هر چقدر قوی باشی. حالا 5 سال اینور 5 سال اونور بهش دوچار میشی. حالا بالا رفتن سن رو داری میفهمی. بله. خب حالا من میام یه بررسی میکنم، میگم 5 سال پیش من این میک اینجا میدویدم، چرا این پله رو من نمیرم بالا بیام پایین؟ چرا زانوم داره اذیتم میکنه؟ هی تو فکرش، بعد نمیخوام قبولش کنم. بارها اینجا حرفشو زدم. گفتم بچه‌ها من نمیفهمم، من قبول نمیکنم نتونم یه طبقه پله رو بالا پایین برم بدون اینکه به زانوام فشار بیاد. چرا؟ چون من 2000 بین پله رو رفتم اومدم. بله. اصلا خستگی نمیفهمیدم یعنی چی. من اندازه 5 نفر کار میکردم. بعد هی بچه‌ها بهم میگن بابا ببین اقتضای سنته. ببین هی میشنوی دیگه اینو، هی میشنوی، هی میبینی، نه تحقیق میکنی، کتاب میخونی، چت جی پی تی. من الان در این وضعیتم، میگه بگو چند سالته تا بهت بگم. من؟ بعد میگی نه خود آره، بعد میگی، بعد میگه تو به خاطر، میگم نه بابا اینم داره اینو میگه. خیلی نامردی نه؟ خب بعد احساس میکنی خب بعد یه رفته میره تو ماشین حساب کرده، بعد تولدت شمر میبینی که اصلا رنگت زرد میشه، هی میبینی عدده داره میره بالا دیگه. 50 سال. پس بحران 50 سالگی واقعا. من 6-7 سال دیگه میرم تو 50 سال. 2 ماه دیگه 44 سالمه. به ظاهرم نمیخوره ولی واقعیتیه. بعد تو 50 فکر میکنم، میگم ما قبلا شنیده بودیم 50 سال یعنی پیر. میان سالی بعد کجا رفت فلان. میبینی انقدر این رخنه میکنه تو وجودت، حالا زمان داره اذیتت میکنه. قشنگ ثانیه ها رو داری تق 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 میشنوی. بله. خب تو سن 18 سال چجوری زمان رو درک کردی؟ من نمیتونم بپذیرم که شما تو این سن فشار زمان رو احساس کرده باشی. بهم ثابت کن. گفتیم فقط تو ایران باید باشه، چون که من موقعی که برای اپلای میخواستم تحقیق کنم فهمیدم اینو. حالا مثلا نه مشکل نداره بگو، آره معیار خوبیه. من دیدم که یه سری کشورها برای مقطع دیپلم تا 18 سالگی میگیرن، تا 19 سالگی میگیرن. یعنی مثلا من رسما که یعنی 19 سالت رد میشه دیگه قبولت نمیکنه دیگه برای دیپلم نه. بعد اونجا میگه ای کاش من 1 سال زودتر جون بده بودم. یه سال زمان رو متوجه. یعنی آدم فوقش برای پذیرش 2 سال فرصت داره. بعد برای مقطع دکتراش هم من نگاه کردم، بعد زیر 29 سال. و من همین الان نمیدونم، مثلا از 18 سالگی من شهریور تولدم بود، خب الان دیگه تقریبا اسفندی، یه 5 ماه گذشته و برای من مثل 5 روز گذشته و میگم که آره داره زود میگذره،
ولی از اون برم تایم داره تموم میشه، در واقع زود داره تموم میشه که اگه من به خودم نجنبم رسما دیگه خیلی از آپشنام از بین میرن. بعد حالا حتی اگه بخوام تو ایرانم دانشگاه برم، مثلا 20 سالم باشه، مثلا با 17-18 ساله ها برم سر کلاس، حالا این یه چیزی مثلا باز قابل درکه. ببین یه مقدار من میخواستم مستقیم در مورد قدرت کلمات باهات صحبت بکنم. احساس کردم شاید نشه یا تو اگه بتونی بشنوی شاید یه سری هستن که نتونن بشنون. یعنی هنوز تو مقطع نیستم، به خاطر همین تصمیم گرفتم غیر مستقیم ورود کنم بهش. یعنی الان در مورد زمان ما اومدیم معنا دادیم به کلمش. چون خیلی ها در مورد خیلی چیزا حرف میزنن، سر تکون میدن، بله ما میفهمیم، ما اوکییم، به چه جمله‌ای، ولی هیچ معنایی رو در موردش فلسفه‌شو اصلا نمیدونن. تو فکر نکنه. آره حس نکردن بهش، تصویر ذهنی در موردش ندارن. آره. خب ما یه تکنیکی داریم به اسم تکنیک تونل زمان. چجوریه؟ اتفاقی که برای اسکروچ افتاد. تو یه شب 3 نفر اومدن این رو بردنش توی وارد تونل زمان کردن. بردنش تو گذشته، آوردنش تو حال و بردنش تو آینده. به شکل کابوس. آره بعد بهش گفتن حالا تصمیم بگیر میخوای ادامه بدی یا نه. و فرداش سویچ کرد به یه شخصیت کاملا متفاوت. کسی بهش نگفت این کارو بکن اون کارو بکن، فقط بهش گفتن تو این بودی، الان تاثیر کارات ایناست، در آینده این میشه. خب حالا زمانی که شما داری در موردش صحبت میکنی، بذار ما یه مقدار بریم جلوتر. درسته؟ الان زمان فشار اینجوری به تو آورده که اگر من 1 سال دیرتر انجام بدم فلان موقعیت رو در فلان کشور یا برای پذیرشگری یا برای بورسیام یا برای هر چیزی از دست میدم. درسته؟ خب ما ملاک رو برای این میگیریم که شما تو ایران بمونی. هرچند فرقی هم نمیکنه، از ایران هم بری همینه. درست. خب ولی میگیم ایران که مقدار برامون قابل لمس تر باشه. الان ماشین داری؟ ماشین نداری؟ پسرم که نیستی بگم موتور داری یا نه. حساب بانکی چقدر پول توشه؟ هم 500,000 تومان. 500,000 تومان توشه. با 500,000 تومان در واقع برای من نمیتونم باش برم رستوران. آره دیگه. من نمیتونم برم. چون من یه شب کافه میرم 1.5-2 تومن خرجم. کافه خاصی میرین؟ ولی فقط 200-300 تومن چیز میدم. انعام میدم. برای شما ممکنه مثلا 500 تومن بشه یه بار کافه، برای یه نفر بشه 5 بار کافه. 100 بار که نمیشه که دیگه. 500 تومن با یه چشم هم زدن میره. بله. درسته؟ تو سن 18 سالگی هستی. کسی ازت پول قرض خواسته تا حالا؟ تو مدرسه دیگه، برای بوفه و اینا. برای بوفه و در این حد. پدر مادر بهت گفتن که داری میای خونه چیزی بخر بیار از جیب خودت؟ آخه جیب خودم و خودشون میدونی فرق نداره. آره الان پس تو مرحله‌ای هستی که فعلا دستم. آره فعلا آره حمایت خانواده پشتتونه. بله. و این طبیعیه ها، نه اصلا غیر طبیعی. فکر نکن ضعف حساب میاد، نه اتفاقا باید اینجوری باشه. تو سن 22 سالگی به نظر این توقعات چقدر تغییر میکنن؟ تغییر میکنه. اون موقع از من انتظار میره هم دانشجو باشم هم کار کنم. هر دوش. انتظار میره هم کار کنی هم دانشجو باشی. پس خدا رو شکر اینو میدونی دانشجو بودن شغل نیست. بله. چون به خیلی ها میگی شغلت چیه، میگه دانشجو هم. این که اینو میدونی که دانشجو بودن شغل نیست خودش پیشرفت. و خواهر کوچیک‌تر داری؟ نه من برادر کوچیک تک فرزندی.
فکر میکنید تو سن 26-7 سالگی چه اتفاقی برات میافته؟ علاوه مالی دیگران چیا ازت میخوان؟ خودت چی ازت میخوان؟ من باید ماشین خودم رو داشته باشم. باید ماشین خودت رو داشته باشی. حداقل 207. حداقل 207 یعنی دوباره 800 میلیون. بله. الان اون موقع حالا به مبلغ الان داریم صحبت میکنیم 800 میلیون. و حالا خونه رو نمیتونم قطعی بگم با وضع فعلی، ولی مثلا اگه اینجوری باشه اجاره شاید مثلا اجاره بکنی. یه واحد کوچیک. یه 500 میلیون هم اونجا بذاریم کنار واسه رهنش. 500 فقط 500 تا این مقدارم اجاره بدی دیگه. یه تومن بس. 1 میلیارد. من گفتم 500 تومن پیش بقیه‌اش اجاره بدی دیگه. آها اونم. وضعیت خوبه 1 میلیارد چیز بده دیگه. رهن کن بره. شد 1 میلیارد و 800. بله. چقدر وسیله توش میخوای؟ یخچال و اجاق و فلان و تخت خودم 500 تومن میخواد؟ 400 میلیون. آره. 400 میلیون وسیله میخواد؟ بله. شد 2 میلیارد و 200. درست شد؟ این تا اینجا. خب حالا دیگران چه انتظاراتی ازت دارن؟ وارد رابطه شدی؟ یه رابطه عاطفی داری؟ یا دوستات بزرگتر شدن، نیازهاشون بزرگتر شده، میان حالا تو رو انتخاب میکنن. تصمیم میگیرن که تو رو انتخاب بکنن یا نکنن. آقا تو آدم به درد بخوری هستی یا نیستی؟ میری مسافرت دنگتو میدی یا نمیدی؟ آره خب یه موقع یکی یه جا گیر باشه به دادش میرسی یا نمیرسی؟ چقدر ارتباطات داری؟ چقدر پارتی میتونی باشی براشون؟ خب انواع اقسام مشکلاتشون رو میتونی برطرف کنی؟ نه ممکنه بتونی، ولی شما با این تصور برو که با همین فرمون داری میری، با این فرمون که فعلا دارم هستی، شرایطی که الان هستی با همین فرمون داری میری تو 28 سالگی. نه فرمون الان یا فرمون الان، مسیری که الان نه مسیرت روشنه، با این فشار زمانی که الان داری احساس میکنی، با معیارهای علاقه‌ای که داری. خب یعنی دنبال شغلی هستی که ازش لذت ببری. بله. خب علاقه ملاک انتخاب بود. درسته؟ خودت گفتی علاقه ملاک انتخابه. بله. اون موقع چی برات مهم میشه؟ چون چیزی که شما رو به این هدف میرسونه فکر میکنی چی باشه؟ ببین با اون توانایی هایی که شما تو سن 28 سالگی بهش نیاز پیدا میکنی، چه چیزی تو رو به اون هدف میرسونه؟ خیلی فضایی آخه این هدف ها. فضاییه؟ برای شرایط الان آره. یعنی البته بستگی داره که مثلا من چه شغلی پیدا کنم. مثلا اگه بخوام باریستا باشم واقعا نمیشه اینجوری. اصلا همون ماشین فکر نمی‌کنم بتونم بگیرم. چرا باریستا ما خفن زیاد داریم. باید دقیقاً خفن باشه دیگه. نه هر باریستایی خفن باشه. مثلا دکتر خفنی باید باشی، مهندس خفنی باید باشی، فیلم بردار خفنی باید باشی. آره ولی دکتره که اصلا بعد 10-12 سال مثلا آدم میتونه تازه، اصلا 7 سال دیگه بعد 7 سال تازه وارد شغل میشی، تازه به عنوان کسی که تازه وارده. مثلا اون که از تخصص بخوای بری که کلا بحثش جداه. اون اول باید هر رشته‌ای باشه، بعد چند سال آدم درس بخونه فقط. به جز حالا فنی حرفه‌ای‌ها که مثلا راهشون یه خورده باز به کار نزدیک تره. ولی من برای خودم نمیدونم مثلا باید چی کار کنم. هنوز متوجه نشدی باید چی کار بکنی؟ نه ولی میدونم که با مسیر فعلی نمیشه. میدونی با مسیر فعلی نمیشه. مسیر فعلی مشخص بودا